خطی تو دست پهنش میکنیم، نوکاشم به این شکل در میاریم. حالا آماده است که کاملا بره تو مایتابه و سرخ بشه. شنیده بودید میگفتن کتلتایی که مامانم میپختی یه چیز دیگه بود، میخوام یه زنگ به مامانم بزنم ببینم کتلتاشو چجوری میپزه. بریم سراغ مامانم. هیچی نگید، این فیلم هم یادگاری میمونه تو یوتیوب. مامان خودم، یکی هم مادر خانوم همه نوشتم، این مامان خودم. خب بریم ببینیم الانم ببینم بوق میخوره، بیارم کنار میکروفونم یه رسپی هم مادرم بگیریم. فکر میکنم تو ایران الان ساعت چنده میدونی؟ دوازده و نیم. آها عالیه، بیارم کنار میکروفون. الو مامان خوبی؟ فدات شم، خیلی نوکرتم، قربانت، چه خبر؟ آقای زنده باشه. مامان یه سوال داشتم، وقت تو زیاد نمیگیرم، فدات شم، کار بدی نمی کنیم، میریم سر کار میایم. بعدم میخواستم فدات شم. مامان یه سوال داشتم، این کتلت ها رو که درست میکردی خوشمزه میشد، میخوام فیلمش رو درست کنم بعد به اسم کتلت های مامانم اسمشو بذارم. بعد یادته سرت و کلا میذاشتیم میومدیم میدوزیدیم کتلت ها رو؟ کتلت و سیب زمینی بزن، پیاز بزن، اومد یه دونه زردی تخمه، یه دونه تخمه مرغ بزن، اومد یه قاشق هم آرد نخوچی کتلت. آرد نخوچی هم بزنم بهش؟ آره یه قاشق. آب سیب زمینی و پیاز رو بگیرم؟ آره آبشون رو بگیرم. مثلا نیم کیلو اگه گوشت دارم چقدر بهش سیب زمینی بزنم چقدر پیاز؟ ببین نیم کیلو گوشت داری، نیم کیلو گوشت داری، سه تا سیب زمینی متوسط سه تا متوسط یه دونه هم پیاز، یه دونه هم پیاز بزنم بهش. باشه حتما خوب میشه. نه یه آقام آخه بر تو خیلی خوش رنگ میشد مامان. بعضی ها درست آن زردچوبه میزدی، بعد ادویه کاری هم میزدی من یادم قدیمانم. باشه میزنم هرچی گیرم اومد میرزم توش. ماما سیب زمینی خام میزدی تو؟ سیب زمینی خام ببین من بگم ببین درست میگم یا نه. خام میزدی بعدم رنده درشت میکردی بعد پیازم دنده ریز. نه رنده ریز، سیب زمینی رنده ریز. رنده ریز بعد پیاز چی؟ آره پیاز هم همین رنده ریز، آبش قشنگ بگی فشار بده آبش بره بریست تو گوشتش. باشه فدات شم. یه دونه هم تخمه مرغ بزن. عکسش هم برات میفرستم. قربونت برم. فدات شم ماما، مواظب خودت باش عزیز دلمی، چاکرتیم، خداحافظ، فدات شم. حتما خانومم هم سلام میرسونه، خدا رسپی مامانم هم گرفتیم، میریم سراغ درست کردن رسپی مادر. رفقا دیدی تلفنی با مادرم صحبت کردم، رسپی رو گرفتم و میریم دنبال اینکه این رسپی رو درست بکنیم. بریم مواد اولیه‌اش رو بهتون بگم. سه تا سیب زمینی متوسط برای من، دو تاش ریز بود و تقریبا همون سه تا متوسط میشه. پیازم یه دونه پیاز بود، من یه پیاز ورداشتم که درشت باشه تقریبا، و سه حبه سیر، یه دونه تخم مرغ، فلفل قرمز، ادویه کاری، زردچوبه که خیلی مادرم تاکید کرد و خیلی دوست داشت زردچوبه رو، و اینم آرد نخودچی که گفت یه قاشق و نمک به میزان لازم. حالا گوشتی هم که دارم، گوشتم 20% چربی داره، البته گوشتی که گرفتم بسته‌بندی بود روش نوشته 20% چربی داره و گوشت گوساله هم هستش. خودم گوسفند نگرفتم، گوساله درستش کردم که کتلتاش جوندار در بیاد. البته بازم بستگی به خودتون داره، اما کتلت اگه میکسم باشه خوبه، گوساله و گوسفند، اما من گوساله رو بیشتر ترجیح میدم چون بوی کمتری داره، بوی زحمه کمتری داره و اینکه
خیلی خوشمزه تر، عینن به قول معروف عینن برگر خوب در میاد از گوشت گوساله درست کنیم. حالا چیزی که مهمه اینه که اینا رو ما آبش رو حسابی بگیریم. الان هم پیاز رو رنده میکنم و هم سیب زمینی رو رنده میکنم و بعد میریم سراغ باقی کار. اینم از این، هم پیاز رو رندش کردم هم سیب زمینی رو رنده کردم. حالا مادرم گفت رنده ریز، رنده ما دیگه این ریزترین سایزش بود، اون یکی هم کفش میکرد. این از این. حالا اینو توی دستمال میذاریم و میریم سراغ جدا کردن آبش. در همین اندازه، زیادم نمیخوایم خشکش کنیم، همین اندازه که آبش بره کفایت میکنه. میتونم فشار بیشتر از اینم بدم، اما حالا بعدا میگم وای این دستمال، این دستمال مخصوص آشپزی، دستمال تمیزم هست، نو هم از خیالتون راحت بشه. این از این، نگاه کنید، اینم بذارم کنار دستمال رو. خب این از این. حالا کار بعدی که میکنم سیرامم بهش اضافه میکنم و اینم از سیرم. البته سیر به نظر من میتونید تا 5 تا 6 تا سیرم بهش اضافه بکنید. خب حالا میریم سراغ چیزایی که مادرم گفت. زردچوبه، میگه من خوش رنگ میشه مال من، زردچوبه زیاد میزنم. ما هم زردچوبه سعی میکنیم که یه قاشق سرخالی چایخوری بهش زردچوبه بزنیم و گفت یه قاشق غذاخوری هم آرد نخودشی، تقریبا 3 تا این میشه یه قاشق غذاخوری. اینم یه قاشق غذاخوری. میام سراغ ادویه کاری. الان میام سراغ ادویه کاری. ادویه کاری هم نصف قاشق چای خوری ادویه کاری. قدیما خیلی ادویه کاری رو تو ایران استفاده میکنه، حالا الان خودم خبر ندارم، ولی تو آشپزی خونگی خیلی به کار میرفتش. فلفل هم به اندازه‌ای که خودتون دوست دارید. حالا نمک، کل موادمون تقریبا فکر میکنم 700-800 گرم بشه دیگه، کمه کمش ما نیاز به 10 گرم نمک داریم. البته میتونید باز امتحان بکنیم. من یه قاشق و نیم بهش نمک میزنم، البته سرخالی این قاشقا گوشتم بهش اضافه میکنم، چون میخوام چنگ بزنمش و براش وقت بذارم. تخم مرغم تو همین مرحله بهش اضافه میکنم. اینم از تخم مرغم. آره یه دفعه ضعیف شد. خب دستام هم شستم، میرم تو کارش و یه ماساژ حسابی بهش میدم و برمیگردم. خب من رسیپی رو دنبال کردم و کاراشم انجام دادم. فقط تنها کاری که کردم اینو بهتون بگم، فقط تنها کاری که کردم من یه تخم مرغ دیگه هم بهش اضافه کردم و اینکه زیادم آبش رو نچرونید که آب سیب زمینی رو بگیره. اون رطوبت رو باید داشته باشه، همون رطوبت وقتی که بخار میشه از داخل موقع پخته شدن به پخت سریعتر غذا کمک میکنه، داخلش خیلی نرمتر و پوکتر میشه. در رابطه با ماساژ دادنم حسابی ماساژش بدید، هر مقداری که بیشتر ماساژ بدید یه کتلت مشتی خوشمزه دارید. میریم حالا سرخش بکنیم ببینیم چی از آب در میاد. اینا رو به شکل چونه های 90 گرمی در آوردم که کتلتام همه ی اندازه بشه. اولین کاری که میکنید به صورت یه دونه استوانه درش میاریم، بعد مسیرش رو عوض میکنیم به این شکل و توی دست پخش میکنیم. باید تقریبا به اندازه دست باشه. شیپ کتلت خیلی مهمه که بتونیم یه قیافه و یه شکل درشون بیاریم. نوکاش هم سعی کنیم یه ذره اینجوری حالت بدیم و اینم از نوکاشی، یه ذره آخر سر نوکش رو حالت میدیم، صاف و صوفش میکنیم و میره داخل ماهیتابه. خب حالا همه رو دونه دونه به این شکل درست میکنم. ببینید اولین کار استوانه، بعد استوانه شدن مسیرش رو عوض میکنیم به این شکل و پهنش میکنیم. نوکاشو فقط اینجوری شیپ دار بکنید که شیپ دار نوکاشو حالت بگیره، اینجوری نوکتیز بشه دیگه. اینها عجب چیزی شد به جون خودم، مال مامانم هم بهتر شد. حالا اینا رو من آماده میکنم دونه دونه و براتون فیلم میگیرم و میبینم. فقط اینو بهتون بگم، کتلت بدون گوجه سرخ کرده کتلت نمیشه. قدیما هم همین بود دیزاین، یه پولدارای خیارشور کنارش میذاشتن، یه ذره هم جعفری میآوردن دیگه، ته تهش بود
اما عشق بود، صفا بود، دوست داشتن بود، صمیمیت بود. چقدر من کتک خورده بودم سر کتلت ورشه. مادرم همیشه میگه اینا به تعداده و واقعا هم قدیما به تعداد بود. ما 9 نفر بودیم، 6 تا برادر، 3 تا خواهر. حساب کن به هر کی 3 تا دونه کتلت هم می‌خواست بده. بعد یه صبح تا ظهر کتلت می‌پخت مادرم. دم همه مادرها گرم، من خاک زیر پای همه مادرام. امیدوارم که همیشه سایه‌شون بالا سر خانواده‌هاشون باشه. این کتلت هم درست بکنید و حالشو ببرید. من کتلت قبلا آموزش دادم، اما دوست داشتم صدای مادرم باشه، فیلم مادرم باشه و یادگاری داشته باشم و رسپیش باشه. دوستتون دارم، باعث افتخارمه که ایرانی ام و باعث افتخارمه که شماها هموطنای منید. دم همتون گرم، دوستتون دارم و به خدا بزرگ می‌سپارمتون.